از تقدیمات شهلا سیف‌الدینова. اگر روبرویم حرف زدن نتوانی پشت سرم حرف نزن. من با بی‌غیرتان حرف و بحثی ندارم. این در شأن ما نیست که شغالان رو برای باقی مانده طعمه‌مان بیرانیم. خیرت باد ای آنی که جرأتت در پشتم است و غیرتت در دلت. با افتخار کسانی که این گونه دشمن دارند. تو رفتی عالمی هستی دیگر شد. دل دیوانه هم دیوانه تر شد. چنان از درد هجرانت گریستم زمین در زیر پا از گریه تر شد. روزی که به دنیا آمدم هوا باران بارید. همه فکر کردن که رحمت خدا است، ولی کسی ندانست که آسمان برای شروع بدبختی های من دارد گریه می کند. بهترین ترانه قصه ها در پرتر شهلا سیف‌الدینова.